شاید اون آدما با تو یه ارتباطی داشتن. با من نه. با من نه. اونم مثل تو بود. معشوق سابق زن این آدم بود. سمین تو چرا هر دفعه اسم حاله رو این وسط میاری؟ حاله این وسط هست. واسه همین الان اینجا دادگاهست. و من مجرمم. از خودم دفاع میکنم. و همته تو موندی. تو فقط اینجا یه تماشاچی هستی دیگه، هیچی نیستی. فهمیدی؟ اینجا داری راجع به همسرم حرف میزنی سمین. واسه همین نمیتونم فقط تماشاچی باشم و نگات کنم. آره، تو اگه بخوای میتونی قاضی بشی، برای این دوتا حکم صادر کنی، چون هر دوشونو با هم گیر انداختی، مگه نه؟ اونطور نیست که فکر میکنی سمین. اون اتفاق همش نقشه اون زنموی هیله‌گرت بود. اون با یه تیر میخواست دوتا نشون بزنه که حالا از زندگی حمزه بیرون بره و تو از زندگی من بری بیرون.